درود بسیار به شما عزیزان همراهان هر کجا که هستید. درود به همبستگی ملی ایرانیان که در برابر حکومت فقیه قد برافراشتند برای پس گرفتن وطنشون. حکومت فقیه و اعوان و انصار این حکومت، حامیان ایرانی و غیر ایرانی اینها آمدند، زدند، کشتند از کودک و کهنسال و گمانشون این بود که دیگه تموم شد. همین بساط رو ادامه خواهیم داد، همین بساط غارتگری، همین بساط عیش و نوش فرزندان و دامادها و باجناقها در داخل و خارج کشور رو ادامه خواهیم داد و درآمدهای ملی هم که انفال مال خود ما هست رو ادامه خواهیم داد. کشتیم 30-40 هزار نفر رو کشتیم، دیگه صدایی از ملت در نخواهد آمد. اما چنین نبود و چنین نخواهد بود. مردم ایران در یک همبستگی ملی همچنان در برابر این حکومت هستن تا زمانی که کشورشون رو پس بگیرن. از کی؟ از اشغالگران. از کی؟ از آخوندی که بدتر از چنگیز و بقیه عمل کرد. از اونهایی که با روایت‌های فریبنده طی 500 سال آمدن و چهره‌ای از خودشون نشون دادن که بسیار حق طلبانه، عدالت جویانه و بقیه موضوعات. و محور این حق طلبانه و عدالت جویانه هم علی ابن ابی طالب رو تبلیغ کردن. آبروی برای برادر علی نذاشتن که عقیل، اون برادر نابینا که روزی اومد و از برادرش که خلیفه بود دیناری خواست و علی دست او رو بر آتش گرفت و گفت تو از این آتش گریزانی، میخوای من با دادن دیناری از بیت المال در آتش جهنم بسوزم؟ با چنین روایت های بی اساسی آمدن و چه کردن؟ چهره از خودشون نشون دادن که ما به سر کار بیایم، چون این وضعیتی برقرار خواهیم کرد. دیناری، ریالی، تومنی از بیت المال هدر نخواهد رفت. چون این کردن و دیدیم که این هدر نرفتن چه شد. یعنی 1 دینار از این درآمدهای ملی 47 ساله خرج رفاه عمومی نشد. و بقیه موضوعات که طی سالها گفتیم و شما بهتر از هر کسی در داخل ایران میدونید که چه کردند و چه میکنن. نمونه‌هاش بسیاره، از خود بیت رهبری، مجتبی و بقیه گرفته تا بیایم با جناقا، لاریجانی ها، شمخانی ها، دار و دسته رفسنجانی ها، همینطور بشمرید این غارتگران رو. چیزی تغییر نکرده. احساس اینکه اینان اشغالگرن احساس عمیقی است در میان مردم. احساس عمیقی است. با همین روایت هایی که ساختن آمدن به قدرت رسیدند و خمینی، ما نه تنها معنویات مادیات شما رو هم بالا میبریم، که مادیات همین آخوندهای روزخانی بود که بعضن از همون روزای نخست کنار کشیدن از این حکومت، اما بقیه با شهوت‌های گوناگون به قدرت چسبیدند و به خاطر حفظ قدرت در رأسشون علی خامنه‌ای کشتند و هنوز هم میکشند. اما خیال کردن این کشتار میتونه تموم کنه و تموم نکرد و نخواهد کرد. ایرانی‌ها در یک همبستگی ملی بی سابقه در پی پس گرفتن کشورشون هستن. از دانشگاه‌ها پی گرفته شد از دانشگاه آریامهر که اینا اومدن اسامی دیگری گذاشتن. آقای مجید شریف واقفی عضو مجاهدین بود، در تصفیه‌های داخلی سازمان مجاهدین به قتل رسید. خشتی بر خشت نگذاشته بود. جوانی که اگر به دنبال این راه نمیرفت میتونست اقدامات مفیدی انجام بده، یا بقیه، یا مثلا دانشگاه ملی ایران رو که اسم بهشتی رو گذاشتن، اون آخوند الدنگی که در تصفیه‌های داخلی خودشون کشته شد، و یا جاهای دیگه. مدرسه عالی دختران که اسم
فرح پهلوی بود، شهبانوی ایران، آمدن از زهرا گذاشتن و بقیه کارها. شما به من نشون بدین به قول اون هموطن نازنین ما که یک جایی رو اینا ساخته باشن. نکردن این کار. به هر حال آمدن از عد علی گفتن و حق طلبی علی و شجاعت علی و اینکه در صف جنگ ها در کنار پیامبر اسلام بود و در صف اول بود و در خیبر رو کند و این در خیبر هم دیگه داستانی شده دیگه. حالا معماری های اون زمان چقدر عظیم بوده در اون منطقه که این در خیبر رو کندن مثلا چه اقدامی بوده. حالا هر چی که بوده اقدامی انجام شده، دری کنده شده دیگه. از شجاعت علی بسیار گفتن که به هر حال در صف اول نماز به قتل رسید که 3 خلیفه اول صدر اسلام در عملیات یا اقدامات تروریستی به هر حال به قتل رسیدن. یعنی از همون اول این خنجر لاکردار بیرون بود تا به امروز. درست؟ حالا این بابایی که پیرو علی ابن ابی طالب قراره باشه کجاست؟ به قول بچه های امروزی دمتون گرم این بچه های دانشگاه آریامهر موشهایی رو آویزون کردن من درخت، البته عروسک موش رو و صفتی هم که دادن موشلی. یعنی از علی تا موشلی این تاریخ رو شما بررسی کنید. اینها آخوندها بر سر ایران چه آوردن و در این 47 سال آخر این تاریخ از علی تا موشلی، از خلافت علی تا موشلی، ببینیم بر سر ایران چه آمد. شما بیاید وسط میدون، مگه نمیگید شما دیگه از اون روزی که تهدید شدید یا احساس کردید در خطری حضرات معلوم نیست کجاست دیگه. نماز جمعه بی نماز جمعه، سید علی بی سید علی، روان شاد، هویدا، امیر عباس و هویدا نخست وزیر کشور بود، با پیکان خودش را میافتاد میرفت این ور اون ور. یا خود پادشاه فقید ایران، من قیاس نمی کنم، از قابل قیاس نیست. برای جوانهای امروز میگم که در اون زمان پادشاه ایران بوده، گفته شده، دیده شده. یه گاهی وقتا سوار بر ماشین، البته گاردی هم در یک ماشین پشت سر ناشناس در حرکت بوده و اتومبیل سرباز در بعضی از خیابونهای تهران دیده شدن. من قیاس نمیخوام بکنم، فقط دارم گزارش اون زمانها رو میدم و هیچ صحبت این نبود که ما شجاعت هست فلان هست. نشون دهنده به هر حال محبوبیت بود. شما که مرتب اولا ملت رو امت میدونید که اکثریت دارید، ملت با ماست، ملت این است، ملت پشت محکمی به دهن آمریکا زد، ملت این کار کرد، ملت اون کار کرد. خیر، ملت ایران با شما نیست، خود شما میدونید. و این کار بچه های آریامهر بسیار کار مبتکرانه و قشنگی بود. و این بسیجی های روبروشون گریه کنان رفتن این موشها رو از درختها پایین آوردن. یعنی تمام اون چیزی رو که اینها این 500 ساله آخوند از زمان اون پادشاهان نابکار صفویه اختراع شد، این شیعه تا به امروز این آخوندها ساختن، چه شد؟ ایرانی ها برملا کردن که چقدر بی اساس و پوچ و در هم بر هم هست. حیله هایی بوده، فتنه هایی بوده.
برانگیخته شده بر اساس این حیله ها و ترفندها و دروغ ها. این ابتکار بچه های دانشگاه آریامهر رو، بچه های آریامهر رو من واقعا بسیار ستایش میکنم. نشون دادن که درک بسیار بسیار درستی از اوضاع دارن، از آنچه که در مملکتشون میگذره، از آنچه که بر مملکتشون حاکمه، که این رو قبلا هم نشون داده بودن. طی این سالها دانشجویان دیگری نشون داده بودن. جنبش دانشجویی اینا تصورشون این بود که با سهمیه بندی و فرستادن بسیجی ها و پسرخاله و پسرعمه و دایقزی و دختر خاله و اینها و این دانشگاه ها میتونن دانشگاه ها رو در کنترل خودشون بگیرن. خمینی میدونست، میگفت این دانشگاه ها برای ما بسیار خطرناکه. شعورش در همین حد فقط میرسید، ولی نمیدونست چرا خطرناکه برای اینها. برای اینکه طبیعت دانشگاه اینه. شما دانشگاه را میندازید ناچارید از علم و دانش بگید. هر چقدر محدودش کنید، علوم اسلامی رو، علوم انسانی رو ازش بردارید. بالاخره وقتی از اونجا سر در میاره میبینن این تخاریف یا خزعبلاتی که آخوند در منبر میگه و منبر حکومتی، اینها با عقل جور در نمیاد. اینی که در برابر شما همواره ایستادن. ایران در آستانه آزادی است. ایران در آستانه پس گرفتن هست توسط فرزندانش و ساختن ایران برای نسل‌های آینده. از خلافت علی تا سید موشلی یا تا حکومت موشلی چه شد؟ چه بر سر ایران اومد؟ ایرانیان، جوانان ایران امروز روز گزارشگران دقیقی هستند برای تاریخ ایران، برای نسل‌های آینده ایران. ویرانی، کشتار، غارت، بی‌اعتباری، بی‌آبرویی، آنچه که بر سر ایران آوردن، اینها بخش‌هایی از همه مصیبت‌هایی است که بر سر ایران آوردن. و به همین خاطره که این فریاد زیر آسمان ایران شنیده شده، میشنویم و تا روزی که این حکومت سقوط کنه که بسیار نزدیکه، خواهیم شنید. میجنگیم، میمیریم، ایران رو پس میگیریم. و چرا این سقوط نزدیکه؟ نه شعاره، نه حرفی برای تحریکه، چون نه پایگاه مردمی داره، به جای پایگاه مردمی اسلحه، زندان، شکنجه و اعدام. و در خارج ایران اونهایی که حامیش بودن متوجه این نکته شدن با توجه به آنچه که در همین دیماه امسال رخ داد و پیش از اون نیز، به خصوص دیماه امسال، متوجه شدن که این حکومت آینده ای نداره. این حکومت آینده ای نداره و نیز سودی چندانی برای حمایت کردن و ادامه حمایت نداره، به خصوص برای اروپایی ها که تا به حال مماشات میکردن. از همین جهت هست که آمدن سپاه پاسداران رو در لیست تروریستا قرار دادن، چون اروپا این کار رو نمیکرد. اتحادیه اروپا اگر اطمینان داشت که این حکومت موندنی هست، به همون مماشاتش ادامه میداد و کارش رو پیش میبرد. و در منطقه هم همینطور، همه به یک نقطه رسیدن که ماندگاری این حکومت همچنان باعث بی‌ثباتی اوضاع در خاورمیانه خواهد. همه به یک نقطه رسیدن که اون نقطه مشترک هست با مصالح و منافع ملت ایران. به این جهته که من میگم این حکومت آینده ای نداره
و آینده نزدیک از آن مردم ایران خواهد بود. ایرانی که هرگز نخواهد مرد.